استاد خوش آمدید به برنامه ما و این جایزه مبارک باشد. تشکر. چگونه شد که شما صاحب چنین یک جایزه بزرگ شدید؟ عجایب کارمی که من خبردارم نبودم، فکرش هم نبودم، برای که من کار خودم به سرگردان کار چنان بسیار که وقت نمیرسد این موضوع با هم آدم فکر کنه، حتی نمیدونستم گویم میشود. یه وقتا وزارت فرهنگ نظر افقا هم که گفتن که نام شما رو دادن برای جایزه، پیشنهاد کردن برای جایزه. ما گفتم چقدر جایزه باشد؟ گفتن که نمیدونم از چیزی اسنگی نامش انیق نگفتن، چیزی اسنگی. ما گفتم حاضر گفتم چیزی جان میگیرم حاضر خطی. خیلی بعد پرسیدم خیلی کنجکاو کردم که بدست که همین جایزه که بعد در آخر معلوم شد. بعد گفتن حجت تیار کنده کار. ما گفتم چی؟ ترجمه حال بعد کارهای کردگیتون در اسنگی. اساسی همین همون خیلی دست که اسنگی به کی چی کار کردگی است. مثلا در سایه فرهنگ، من در سایه صنعت تصویری دائما ما چی آمد خیلی تلفنگرام آمد شما گذاشتی. با یک چند روز دیگه گذاشت که گفتن که سپردن جایزه در شهر مینسک می شود، برای این دهم باید شما اونجا باشید. خیلی مایلش همین خیلی هم شد. در مجموع چند نفر جایزه؟ 6 کس. 6 کس. 6 جایزه، 6 کس نیست، 6 جایزه. برای که جایزه و اگر کس گویم خیلی طول نمی‌بیاد. برای که هست که یگان گروه با 3 کس 4 کس کار میکنه یک جایزه میگیره. بعد همون گروهی باغ بوتانیکی 3 کس بود، یک زن و 2 مرد. از بلاروس 3 کس گرفت. از دیگر رو خیلی باز 5 کس دیگر 3 کس یک جایزه. دیگر رو خیلی همه یک جایزه. مبلغ اگر برای مبلغ گبرود، مبلغش اون وقت بسیار کلان بود. واسه خیلی دید که دیوالوات میشود، این میشود و این میشود. پول در یک جا قرار گرفتگی نیست. از بس که حساب کرده شده پول رسیقتی 2 میلیون پول رسیقتی، 2 میلیون روبل پول رسیقتی. اینقدر دیگری چی نه؟ ما خبر یافتیم که شما میخواهید همین مبلغ برای خانه یتیمان خیر کنید. خدمم در خانه یتیمان کلان شدگی. صغیر خانه میگوین اگر خیلی به طوری لهجوی قشلاقی گوییم خانه بچگان بود. خودم اونجا تربیه افتادگی، بابای رسیدگی، خواندن کلان کردن به این درجه رسوندن. اینا قدر کنده کن. ما بسیار رفقا دارم، یک تاش کسال، یک تاش از جاشم حتی نمیخیزد. یک چند کس هستند. من میخوام محتاج یکون کار کردن نمیتونن، محتاج دارن، حتی دارو خریدن نمیتونن. این امکانیت ما پیدا شد که باید یاردم کنم از این جهت. گفتن در کار که وقت جایزه دولتی به نام رودکی گرفتم و من خیلی با یک معنای تقسیم کردم. چند سال بزرگ شده در خانه بچه ها؟ پدرم در جنگ بزرگ وطنی سال 1943 وفات میکند. 2 سال خدمت میکند وفات میکند. 41 42 جنگ سرشده میرود در ولگاگراد وفات میکند. بعد یافتم همه رفتم از تاریخ از موزه و یافتم همش انیق. مادرم 2 سال پس من خودم تولدشگی سال 1940. بعد ما بردن و سپردن جدم ده که روز یکمی مای من سپردگی خیلی مایلش سپردن نون همه چیز دادن که اساسی اکو چی گشنجای گیرم که بیاد سو پروی چیزی نداشتم. خیلی به هر حال کودک 6 ساله خیلی با عقل است و میدوند که وقتی پدرش مثلا افرادی بودن که بچه‌ای که مثلا خرد بودن بعد میپرسیدن پدرشون کجاست و مادرشون کجاست و این چیزا هم بود، یا که دیگر همین خیلی بی‌پروا و در همون تربیت آموزگاری بودن. پدر و مادرش ندیده بود یادش نیست و پروا هم نداشت، چون که در این موضوع گپ هم نمیزد. بعد کمتر که به عقل میشدن یکون کس می اومد از زمین دیدم یکون کس می گرفت
پدر گفتم مادر گفته خیلی واقعا بود. دخترکو رو میگرفتن، پسر رو میگرفتن، دختر رو میگرفتن. پس از جنگ یک خلاش کودک نداشت، یک خلاش صدا روسا میگرفتن. یک چیز که یک بلندی بود، یک درخت هم خیلی کسی توپ داده است نمیدونم، یا که طبیعتا هم خیلی رویدگی توپ دادگی، کمدرش توپ دادگی هم خیلی. نه جنبا میشتیم و افتاد پس هوا بمیشید. بعد هر کس میگفت که انا او یک کس گذشت. اونجا یک کوی هم خیلی بود که آدمو بیگونش احساس کو. میگذاشتن بالای خر قطع اسب قطع پیاده و غیره میگذاشتن. بعد میگفتن که آنوای پدر ما اومده است بچه‌کو. نه جنجال میشه، نه از من است، نه از من است. اگر این طرف بیا یعنی پدر من است، اگر اون طرف از من نیست. خیلی کودک‌ها چی فکر می‌کنن؟ چقدر وقت گذشت بعد همون درخت اگر خواهید بعد نشانتون میتیم و هیچ کسی نمیتیم. همون درخت بعد من رفتم مخصوص کشیدم، بعد کارتین هم کردم. خاطره از همون وقت.